چطورید بچه‌ها؟ درود بر شما. یه کانتکست ریز بهتون بدم از آشغال‌ترین ها، به خصوص این ویدیو. این سری ویدیو از اول به قصد فصلی بودن استارت خورد، به علاوه یه دونه جنبندی سالیانه. منتها برداشته بودم برای خودم یه منطقی چیده بودم و تاریخ شمسی میلادی رو یه جور قاطی کرده بودم که زمستون با اتمام 2024 تموم بشه یا نهایت یک ماه جلوتر بیفته. از یه جا به بعدم که این منطقه از دستم در رفت و اصلا گیج شدم و یه همچین خطایی رو الان نخواهیم داشت. تمام ویدیوهای مربوط به سال 2024 تا به الان پخش شده، چه از اشک گیم آوارز گرفته، چه تا اشک شو آوارز و حتی آشغال ترین ها. ولی خب پرونده 2025 از الان به بعد از منظر فصلی شروع میشه. این ویدیو باز زمانی 21 دسامبر تا 20 مارچ، یعنی زمستون 2024 رو تو خودش جا میده و هر محتوایی که من در این دوره باش برخورد داشتم. قطعا این 3 ماه اول 2025 هم توش هست، ولی چون ویدیو فصلیه پس آره. قواعد چیزها رو دارم دائما تغییر میدم و در نتیجه تغییر زیادشون سعی میکنم زیاد توضیح ندم که دفعه بعد بیهوده نباشه اون قواعد، چون مثلا معلوم نیست ثابته یا نه. هرچند که نیاز بگم مثل بهترین های 44 که همون 2024 بود ولی ویدیو حالت داستانی به خودش گرفته بود، ویدیو زمستون حالت داستانی به خودش نمیگیره. شاید فقط اون سالیانه ها رو داستانی کنم که مثلا از تکرار یک سری حرفا جلوگیری کنم یا هر چیزی. فعلا صرفا دوست دارم به اثرهایی که بهشون علاقه داشتم اشاره کنم. نسبت به اینکه چقدر محتوای زیاد یا کمی رو تجربه کرده باشم، معمولا تغییر میدم این رو که به چند اثر اشاره میکنم، ولی مهم اینه همیشه سعی میکنم محدودترش کنم که اثرهایی که برام خاص‌تر بودن رو توشون جا بدم، نه هر چیزی که دوست داشتم یا خوشم اومده. یک سری آنربل منشن خواهیم داشت که بعضی موقع نسبت بهشون میکسم مثلا یا اونقدر دوست نداشتم، ولی مثلا اینطوری هم حداقل اون ارزش اشاره رو داره، پس میذارم توی اون ویدیو فصلی. اما در عین حال نمیخوام سختگیرانه به قضیه نگاه کنم، چون اذیتم میکنه اهمیت و وزن چیزا و همیشه هم یه سری چیزا جا میفته و میدونم که در نهایت نظرم عوض میشه. اوکی، صرفا میخوام بگم چیزایی که بهشون اشاره نمیشه حتما محصول بدی نیستن و اوکیه. الان اینجا یه ترانزیشن، یه اینتروی باید میخورد که ما شروع کنیم آقا چی دوست داشتیم و نداشتیم، ولی معمولا بیشتر از کپی رایت میره و موزیکاشون حتی بلاک میشه و مثلا یه سری موزیکا یا ادیتور خاصی مد نظر من حتی 5 ثانیه هم بود بزنم. بر همین اون ویدیو مجزا تحت عنوان تیزر مثلا آشغال ترین های پاییز پخش میشه و اونو جدا ببینید اگه دوست داشتید. معمولا 1 دقیقه بیشتر هم نیست، شواف ادیت هم نیست، صرفا یه ادیت ریزیه، چند تا اثری که دوست داشتم همونجوری گوشم کنار هم دیگه بدون ترتیب خاصی. بریم سراغ چیزایی که دوست داشتم. مارول رایوالز رو هنوز هم زورم میاد بگم دوست داشتم، اما اینجا باید جا بگیره و بگم که نه تنها لذت بردم ازش و میبرم هنوز، بلکه کل دسامبر و فکر کنم ژانویه رو مختص داد به خودش و 600 ساعت از من گرفت. تقریبا 40 روز هیچ کاری نکردم جز مارول رایوالز زدن. عملا دیوونم کرده بود که یه ویدیو مجزا سرش درست کردم. خواستید اونجا توضیح بیشتری دادم این دیوونگی از کجا اومد و حتما مربوط به گیم هم نبود. ولی آره، خلاصه که مارول رایوالز همینطوری تو لیستم نبود. هنوز مثل اوورواچ نیست که بگم یکی از هیرو شوترهای مورد علاقه‌ام، یا حتی تیم فورترس 2 یه ذره باهاش سوسوام، ولی خب لذتمو ازش میبرم. الان خیلی کمتر پلی میدم ولی ثابت با بچه‌ها باشن پلی میدم. آقا روزی 2-3 ساعت، یا 3-4 روز یه بار 2-3 ساعت اوکی. و دیدم نمیشه بهش اشاره نکنم که وقتی تو یک فصل تو 3 ماه نصفش رو ازم گرفته، نصف، و هر چی تجربه کردم تو اون مثلا 40 روز آخر بود یا حتی بعضی موقع ما بین مارول رایوالز. همون وسطا از مارول بگذریم. یکی از چیزایی که خوندم و دوست داشتم کمدی آف ارورز شکسپیر بود. یک نمایشنامه کمدی و فارس که به شدت دسترس پذیره و خیلی خوب با مسائلی مثل خانواده، هویت و چیزهای مختلف این مثلا طنز رو روایت میکنه. این که میگم مثلا طنز حرفم این نیستش که لذت بخش یا کمدیک نیست، بلکه تو سطح‌های مختلفی میشه راجع بهش صحبت کرد. حتی به سادگی همین روایت از کمدی خطا برام جذاب بود و ویدیوهای مختلفی رو هم موجب شد که بسازم. اگه مثلا هیومن ارور رو در نظر بگیریم کجا بهش نیاز داریم، کجا طنز
خطاها اصلا چطور به وجود میان که حالا اون کمدی رو داشته باشن و اون جایی که مثلا عمق میگیره در رابطه با هویت و تصویری که یک شخص از خودش یا نسبت به یک چیز دیگه داره و شرح اونا با یک نفر دیگه یا شباهتش با یک سری چیزا که از اون تصویر ذهنیش دوره و اون درگیری ها چه تنظیر میتونه درست کنه و قرار گرفتن همه این چیزا کنار هم توی کتاب کوتاه دسترس‌پذیر به قلم شکسپیر واقعا لذت بخش بود. من نمیتونستم بهش اشاره نکنم، چیزی بود که واقعا دوست داشتم. ویدیو هم براش درست کردم، پیشنهاد میکنم و سعی میکنم چیزایی که راجبشون صحبت میکنم و ویدیو مجزا درست کردم تا به الان براشون تامنیلشون رو تو ویدیو بذارم که متوجه بشید اوکی این براش یک ویدیو مجزا هست و من میتونم برم اونجا نگاه کنم و تایم بیشتری رو بذارم که پارسا راجب اون اثر صحبت کنه. برفرض قبل از اینکه اعتیاد من به مارول ریورس تمام شد، این مابینا الین آیزولیشن هم داشتم میزدم ولی اونو تو بخش افتخاری ها بهش اشاره میکنم، حالا اینو باید آخرش میگفتم. ولی خب چیزایی که میگم رو حتما نمیخوام به ترتیبی که تجربه کردم بگم و دقیقا یادم نیست کجای فوریه بوده، ولی اینطوری زدم که فوریه اسفند بازی دارک کوین آف مورفولم، اگه پرنسش بودم اشتباه نگم، با اینکه سرچ کردم مطمئن نیستم ولی خب رو رفتم. چیزی که اتفاقا خودش رو یه ضد گیم خطاب میکنه و چقدر شاعرانه بود، چقدر زیبا بود. کمی هم اعصابم رو خورد کرد، البته نه خود گیم بلکه اون شکلی که دیدم ترند شده، به خاطر اینکه صرفا اینطور دیدم تعریف میکنن که هاها یه گیم بامزه که شما نقش باس رو داری، همین، و بیشتر از اون مانور نمیدادن. اما بدون اسپویل هم میشه گفت از زیبایی های این گیم و بهتر تعریفش کرد که مثل استنلی پارابل نشه که هاها کمدی، نه، صرفا یه ایده ریز یا کمدی نیست بلکه اثری که به شکلی زیبا پیام مفهومی رو به شما میرسونه و حتی یه حالت متا کامنتری به خودش میگیره نسبت به مخاطب، رابطه، رقص بین بازیکن و باس و حتی صنعت بازی و هدفش. گیم کوتاهیه و 30 دقیقه بیشتر ازتون وقت نمیگیره، ولی ممکنه که از اثرایی بشه که هیچ وقت فراموشش نخواهید کرد. امیدوارانه شما هم لذتی که من تونستم رو از اثر خواهید برد و سایه سیاهی ملکه رو شما سنگینی نمیکنه تا تلاش نکنید و سراغ گیم نرید، مگه نه؟ یه عادت خوبی تونسته بودم به خودم بدم و این بود که سریع متن کلی یا اولین چیزی که نوشتم رو به نتیجه برسونم و این باعث میشد با خیال راحت تری سراغ تجربه یه چیز بعدی برم یا ساخت چیز دیگه. ولی این 1-2 ماه اخیر تقریبا هیچی از هیچی که تجربه کردم ننوشتم و ویدیوشون رو هم درست نکردم. اینطوری بودم که حتی اگه 2 سال دیگه هم بخوام راجع به اون اثر ویدیو درست کنم نیازی نیست حتما جزئیاتش رو یادم مونده باشه، چیزی نبوده که بخوام به خصوص بهش اشاره کنم یا بنویسم یا توجه من رو حداقل جلب کنه. اما ویچهت اتلیه اینطور نبود. حتی تلاش کردم قبل درست کردن این ویدیو یه متن براش بنویسم اما نتونستم، از بس که از هر خط و هر صفحه یک عکس انداخته بودم یا چیزی نوشته بودم. یکی از دوست داشتنی ترین مانگاهایی بود که خوندم و ظرافت پشتش بعضا به معنای واقعی کلمه باور نکردنی بود. اثر از یک ایده ساده شروع میشه. دوستی به آرتیست ما در دنیای واقعی میگه که نقاشی مثل جادو میمونه و اون جرقه میخوره. آرتیست ما دنیای فانتزی رو طراحی میکنه که جادو درش وجود داره، اما به جای ورد خوندن باید نقاشی بشه و هر کسی هم که بکشه میتونه جادو کنه. اما نکته اینه این حقیقت بنا به دلایلی در تاریخ گم شده و حالا این باور هست که فقط جادوگرها میتونن جادو کنن. چطورش هم مشخص نیست برای عموم. همین ایده نقاشی کردن هم به سادگی این اجازه رو میده که اثر حالت متا به خودش بگیره و عملا یک سری جا انقدر با ظرافت صحبت‌هایی رو بکنه که نشه گفت حتی دیوار 4 میشکنه یا انقدر نرم شما رو لمس میکنه که حس نمی کنید اصلا همچین چیزی رو وقتی دقت نکنید. هرچند که خیلی به نظرم اتفاقا چیز رو تصویریه ولی میشه راحت ازش رد شد. نه به خاطر اینکه بده نه به خاطر اینکه بده،
به هیچ وجه به نظرم بد نیست و از اون اثرایی که مثلا پیشنهاد میکنم و اینطوری هم که اوکی شما این رو خوندی خوشت نیامد، ما جدای از سلیقه راجع به این اثر باز صحبت میکنیم. کاراکترها و داستان خیلی روایت و ظرافت خوبی داره و اگه سیستم و نظمی تو اون دنیای روایت وجود داره، فقط برای یه کاراکتر صدق نمیکنه. هر کاراکتر درگیر اون سیستم میشه و نمیپیچونه این قضیه رو. این قضیه باعث میشه که شکل قرارگیری چیزها جلوی هم یا در شرایط مختلف به شدت جذاب باشه و شما یک کاراکتر هم نباشه که بهش اهمیت ندید یا نخواید دنبالش کنید. داستانی احساسی، زیبا و جادویی که به قول بعضی رسانه ها میتونه موفقیت و تاثیرگذاری فول متال الکمیست برادرهود رو تکرار کنه. هرچند که خوشم نمیاد یه اثر دیگه مثال بزنم با اون مقایسه کنم و احتمالاً شاید یک پیشفرض اشتباه بهتون بدم و مسیر بدی رو بچینم، ولی خب این چیزیه که خوندم و اینطوری بودم شاید تیتری جذاب باشه برای بعضی. و جزئیاتی که اثر داره یه سری جا منو به دیوونگی میکشوند. یعنی راجع به تاثیرگذاریشو مینوشتم رو شخص خودم، یا اینکه کلا حرفی که میزنه چقدر مهمه، چقدر جذاب، داره درس میده، چقدر ساده، چقدر نرم. خیلی راحت میتونی این دیالوگو بخونی بگی اوکی این کاراکترها اینجوریان رد شی، ولی وقتی خودت رو بهش بسپری انگار سوار روی یک ابر جادویی که گرفتی خوابیدی، داره فراز بر آسمون ها تو رو میبره، اجازه میده دور برت رو نگاه کنی، اون وسط هم نمیدونم یه چیزی هم یاد میده، بربری هم وسط میگیره. قطعاً ویچهد یکی از اثرهای مورد علاقه منه و اگر تو این چند سال اثرهای شخصی که خودم دوست داشتم، حالا هر چه آدم بد بود اصلا همه جا اینطوری بودن 2 از 5، من اینطوری بودم، من اینو خیلی دوست دارم، اگه اونا رو دیدید اونا رو هم خوشتون اومده، اینو که قطعاً لذت میبرید. یعنی پیشنهاد میکنم و حتی از اون پیشنهادا که اوکی به فانتزی حتی علاقه نداری باز هم امتحانش کن. تو ویدیو بهترین ها دوست ندارم بشینم اصلا رو معرفی کنم یا حتی ریویو که ویدیو 400 بشه. دوست دارم بگم از چی لذت بردم، چرا به خصوص یک چیزی رو دوست داشتم، چرا لذت بخش بوده. ویچهت اون وقار، ظرافت، لطافت و زیبایی که تو خودش جا میده و یک سری جا حتی مثل متافور ریفانتازیو میشه برام. دارک کوین اون نقش شعری که میده به تلاش و زیباییش حتی اگه نتیجه شکست باشه. و اسپلیت فیکشن صرفاً لحظات باحال و خوشیه که گیم همیشه بهش ختم میشه. من گیم رو هیچ وقت خلاصه نکردم به صرف سرگرمی، اما شروعش جز این برام نبوده. درسته که همیشه بخشی از هنر میدونستمش در هر صورت و بابتش کلی بحث میکردم یا حتی مقاله میبردم مدرسه و اینجوری بودن که این شیطان پرسته. anyway gamers. ولی هدف نهایی من اون موقع ها برای مقاله بردن و اینا این نبود که مثلا این عمقه رو داره اینجا آرتیستی که فلانه. تبلیغ اون حس به خصوص و اون شکل از درگیر شدن و لذت مکانیکایی بود که یک گیم میتونست جلوم بذاره. اسپلیت فیکشن متاسفانه یک جایی هم ناامیدم کرد و نمیخوام بحث سادگی روایت و اینا رو بکنم که میتونه به عمد باشه و چیزی دیگه‌ای به اثر اضافه کنه یا بهتر بتونه یک جای دیگه خودش رو متمرکز کنه یا هر چی و به جای گیر دادن ببینیم که هدف اون اثر چیه و در اون موفق شده یا نه. ولی با توجه به اون چارمی که It Takes Two داشت و روایتش، اسپلیت فیکشن با یه ایده خیلی خفن تر حتی میاد جلو و دوتا کاراکتری که کلی پتانسیل دارن تا بتونن از خیلی منظرها کلی چیز به بازی و مکانیک و حتی گیم پلی صرفا ارائه بدن، ولی در بهترین حالت خشکن، خیلی فلتن و نمیشه اینطور گفت که صرفا کاراکتر یا داستان ساده ای داره. اصلا بحثی نیستش که ساده است یا نیست، اصلا مشکلی نیست ساده است، مشکلی نیست سه چیز خود جا نداره، خوشیه ولی هیچ اشکالی نداره. الان هم بازی تازه اومده و همه تو هانیمون فیز باهاشن. حالا فعلا این صحبت ها رو با کسی نکردم چون همه فعلا دارن اون لذت رو میبرن و خیلی هم هنوز تموم نکردن. من خودم هم نمیخوام زود بیفتم به جونش و چیزایی که اذیت کرد رو بگم و اذیت هم کرد. اینطوری نیستش که مثلا 2 هفته گذشته و یهو یادم افتاد، همون موقع اینطوری بودم که به جاش میتونم بگم چه خوبه یک چیزی حس بچگی و سادگی رو با خودش میاره که با گذاشتن هر چیزی جلوت از ذوق دهنت جوری وامیشه که نمیتونی
اتفاقی که افتاده رو فراموش کنی. ترکیب این حس با کوآپ که این اجازه رو میده در لحظه با اون شخص اثر رو تجربه کنی و نیاز نیست شخصیت من و کسی که باهاش میرم فان رو به اثر اضافه بکنه، بلکه خود اثر میگیره، ما رو میکشونه تو حال هوای خودش، اون فانه رو میده، اجازه میده با هر فازی ازش لذت ببریم و خوش بگذرونیم. اسپریت فیکشن رو خیلی مختصر تبدیل میکنه به اثری که توی این زمستون نمیشد بهش اشاره نکنم. این یه تیکر نمیدونم توضیح باید بدم یا نه. به نسبت یک سری اثرهایی که الان صحبت کردم در هر سال ویدیو ندادم، ولی توضیح اضافه تر هم ندادم. ولی بذارید بگم من از تکرار بدم میاد، مخصوصا تکراری. اوکی، من از تکرار بدم میاد. مخصوصا تکرار چیزی که همون بار اول همونقدر خوب نبوده. مسئله‌ای که میشه زیاد راجع بهش صحبت کرد که تکرار کی و چطور خسته کننده میشه، اما مهم اینه صرفا همینقدر بگم که بتونم سریع جمع و جورش کنم. من یه شکل طنزی که فقط 6 سال پیش تجربه کردم، یک بار بیشتر هم نه، دوباره تجربه کردنش الان حتی توی یه حالت کاملتر بهتر باز هم ممکنه خستم کنه. مثال بزنم طنز رایان رینولدز. به نسبت مثال قطعا فرق میکنه حرفم و الان نمیخوام یه قابی بچینم ببندم تمام بشه بره، ولی خب به خصوص میخوام رو این طنز سوار شم. یه چیزی ممکنه یه هفته برام خنده‌دار باشه، ولی به نسبت دوستام که یک سال ممکنه تو همون طنز گیر کنن، من همون هفته هم شاید نتونم اون لذت کامل رو ازش ببرم. سریع میتونم بگذرم از چیزها. حالا سر بعضی چیزا نمیدونم بگم اون اثر اون تکرار رو نداشته، یا من متوجهش نشدم، یا من هنوز گیر کردم اونجا. ولی هرچیه طنز دنددن در کنار جدیتش که اونم با طنز میپیچون برام لذت بخش بود. به خاطر اینکه یک سری جا تمهای سکشوال داره و حتی یک سری جا عملاً مسائلی مثل تجاوز وسط کشیده میشه، نمیتونستم همه جا اعتماد 100 بهش بکنم و حتی میترسیدم ازش که خواهش میکنم به فلان سمت نرو، خواهش میکنم حماقت از خود نشون نده، خواهش میکنم فلان شکل مخاطب رو به خودت جذب نکن. مخصوصا که یک سری اثرها یک سری تمها رو تو خودشون جا میدن، این اجازه رو به هر مخاطبی میدی که بتونه راجع به اون مسئله بالاخره صحبت کنه و نظرهای فوق‌العاده‌اش رو به تصویر بکشه. تا الان چیز بدی ازش ندیدم. از سیزن یکیش تمام شده، سراغ مانگا نرفتم، کامیونیتی هم دارم در نظر میگیرم، میگم چیز بدی ازش ندیدم. حالا این چیزا که گفتم تو ذهنتون داشته باشید، دوباره بهش برمیگردم. ببین من از داینامیک اوکارون و مومو خوشم میومد، واقعا به نظرم باحال بود. دوتا توتی عاشق قناری و طنزشون، صحبت‌های جدیشون که بازم با طنزشون قطع میشد سری، و حتی یه سری جا اون ضد حاله رو میزن. اینطوری بودم که اوکی صحبت‌های جدی میتونه یه سری جا جذاب باشه، ولی نمیدونستم که نویسنده نمیتونه در بیاره، نمیخواد چیز کنه، اینطوری که ولش کن دیگه، الان مثلا ترند اینه صحبت جدی نکن، ولش کن، مخاطب حوصله این چیزا رو نداره که، یه لحظه اشاره کن، اون مخاطبی که خواست خودش عمق میگیره، خودش الکی اون ارزشی که میخواد رو پیدا میکنه توی این چیز، اگه نکم هیچی. تا به اپیزود 7 رسید و من بغض تو گلوم حبس شده بود. خواستم در جا بعدش اپیزود 8 رو ببینم که دیدم نمیشه، باید فاصله داد. خشک‌تر از اون حالت منو پیدا نمی کردید. اون لحظه و واکنش توخالیم به اثر و اون کمدیش و درگیری های این شکلی من باهاش که باعث می شد این شکل سوالا رو از خودم بپرسم که تاثیر این اپیزود بیشتر بود چون تو الان طنز بود و این اپیزود 7 یه چک به گوشم زد، یا الان این طنز رو صرفا لذت نمیبرم به خاطر اینکه نه به خاطر اینکه بده، به خاطر اینکه این اپیزود 7 خیلی منو درگیر کرد و خب الان نمیتونم یهو بخندم ها ها یوهو. اصلا هم غم انگیز نبود داستان اون زنی که دیدیم و چقدر هم زیبا به تصویر کشیده شده بود. ولش کن بریم بخندیم دیگه، ها ها دوباره لخ شدن یوهو، ولی یه بالز نداره پس چیز نیست، اوکیه. این توضیح ها رو چیدم، این چیزا رو گفتم که بگم شکل‌های مختلفی خودم یا اثر رو زیر سوال بردم
ولی در نهایت خودم رو بهش سپردم و هم از طنزش لذت بردم، هم جدیتی که توش بود، حماقت و مسائلی که دو نفر ساده میتونن باهاش درگیر شن و قرار گرفتن اینا تو شرایط مزخرف برای خندیدن باهاشون یا بهشون حتی لذت بخش بود. ولی یک سری جاها اینطوری هم علامت سوال. خوش گذشتن دادن تو این فصل، لذت بردم دیدم. کمدی همون کمدی بود که میخواستم، اینجوری نبود که فن سرویسی بد، واقعا اکسپرسیو بود فلان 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 فلان. یه سری جا نمیفهمیدم من دارم سختگیری میکنم، انقدر یه سری اثرها بده و اکسپلویت میکنه که باعث میشه به هر چیزی مشکوک باشم یا نه. ولی اگر شما هم یک سری چیزاشو اوت آف کانتکست دیدید، حس میکنم این توضیحاتی که دادم نشون بده که شما اثر رو ببینید هم بدون پیش‌فرض خاصی، چون من از قبل با گارد خاصی نرفتم، اصلا نمیدونستم چه خبره. یک کلیپ بیشتر از دنددن ندیده بودم و همون، یعنی هیچ چی نمیدونستم سراغش رفتم. ولی لابلای دیدن اون اثر بازم اون شک و سوالا اومد سراغم. میتونم بگم که به احتمال زیاد به نسبت اینکه چقدر سختگیر هستید یا نه، باز لذت میبرید. به اپیزود 7 برسید، دیدید اونم لذت نمیبرید، اوکی ولش کن. فصلهای بعدی هم اومد، من دیگه وقتم رو هدر نمیدهم. حالا مهم اینه که من لذت بردم و وقتی یکم استراحت کردن بود، حتی به زور. این درگیری ذهنی که در رابطه با دنددن نوشتم و تو متن قرارش دادم، یه بخشیش برای این اثر بود که الان قرار راجبش صحبت کنم و به متن این اثر کمک میکنه. اینکه تو ذهنمون میچرخیم، سوال میپرسیم یا حتی نقد میکنیم خودمون رو یا چیز دیگه ای رو، انگار گیم پلی وندرستاب بود. بازی از دیوی که این آدم گل رو بیگینرز گاید و استنلی پارابل کار کرده، که نمیخواستم هم از وندرستاب حتما حس اونا رو بگیرم و همون محصول رو بهم ارائه بده، اما در نهایت اینطوری بودم که با دیوی طرفم. گیم اللحظه که معرفی شده بود براش ذوق داشتم، منتظرش بودم و دیوان رفتم سراغش. پس چرا اینجا از خودم میپرسم یعنی چه پیامی رو بهم میرسونه؟ وقتمو دارم هدر میدم؟ میخواد وقتمو هدر بده؟ چیکار دارم میکنم یا میکنه این اثر؟ و کلیکی که در جا خورد و میگفتم نکنه همین سوالها که از خودم میپرسم دقیقاً چیزی که اثر میخواد. سکو ببینم، آره دیالوگ‌های قبلی این NPC ها بود که باعث شد همچین رشته افکاری بندازه تو ذهنم با سکوتی که اثر بهم داد. ولی ازم خواست صرفا تو این محیط وجود داشته باشم. چرا من تو ذهن خودم هنوز دارم میچرخم؟ اوتیسم دست قلم دیوی واقعا زیباست و تاثیرگذار. هر ایده از یکی دیگه بهتر و هر کدوم به شکلی زیبا قابل لمس. من هیچ وقت چای طعم خالی رو دوست نداشتم و ندارم. چای آلبالو، پرتقال یا یک سری طعم‌های دیگه چرا؟ اما 90% موقع فقط چای معمول تو خونه هست و این باعث میشه که من هیچی جز آب نخورم. اما الان اینطوریم، چرا به خودم فرصت درست کردنش رو ندادم؟ حداقل فکر میکردم چی رو هدر میدم، چرا امتحان نکردم؟ اینطور نبود که از کس دیگه ای انتظار داشته باشم برام چیزی درست کنه ها، به هیچ وجه. ولی چرا پا نشدم اجازه بدم به شکل دیگه ای وجود داشته باشم و اجازه بدم زمان بگذره؟ مسئله این نبود که حس میکردم دارم وقتمو هدر میدم. من با بوردوم یا مثلا وقت هدر دادن مشکلی ندارم، هیچ کاری نکردن هم کاری کردنه. ولی چرا یه شکل دیگه نه؟ چرا یه چیز دیگر امتحان نکنم؟ و حتی با چیزهای مختلف هم امتحان کردن مشکلی ندارم. اثر وندرستاب به شکل‌های مختلفی اجازه میده در واقعیت خودتون یا بازی وجود داشته باشید و اجازه بدید مغزتون وندر کنه، بچرخه این ور اون ور. و اگه به خصوص حس میکنید بازی‌های کوزی که تهش همشون میشه ریسورس گرایند برای شما نیستن، حتی اگه فکر میکنید همین حرف رو زدم بازم بازی برای شما نیست و مخاطب هدفش به هیچ وجه شما نیستید، دقیقاً بازی برای شماست و شما رو هدف گرفته. بیاید و یکم فرصت استراحت یا به شکلی دیگه جایی دیگه وجود داشتن رو به خودتون بدید.
یکی دیگه از چیزایی که زمستون خوندم و دوست داشتم ولی اونقدر راجبش چیزی ندارم بنویسم در رابطه با مانگای تاور دانجنه. 15 چپتر بیشتر نیومده تا به الان، اونقدر نمیشه نوشت کلن، ولی خب میتونم راحت بهش اعتماد کنم. بالاخره اثر نیهه بزرگ بلام با یومگا و کلی اثر زیبای دیگه و به شکل خودش زیباست حتی برای صرف تماشا. اما قضیهش چیه بخوام یه مقدار بگم، اسمش عملا تعریف میکنه، چیز بیشتری نداره. یک تاوری که هر طبقش مثل یه دانجن میمونه و جادوییه، 1800 طبقه ایناست و عملا آسمان خراشه دیگه. پرنسس زندانی شده در بالای این ساختمون و همه افتادن به دنبال نجاتش که بتونن با نجاتش تبدیل به پادشاه این سرزمین بشن. بعد در راستای این نجات تو یک ساختمون شاید بشه گفت زنده رو داری میبینی که چالش های مختلف میندازه جلوی این کرکترها و از برخورد جفتشون با هم، یعنی رفتار کرکترها و ساختمون، لذت میبری. و خب نیهی کلن ساختمون ساز هم که هست داداشمون و شما صفحه هایی رو میگیری که صرفا از اون سازه لذت میبرید و اینکه اون سازه چی رو برای شما داره تعریف میکنه. و باید توجه کنید که اثر فانتزیه، در نتیجه نژاد و کریچرهای مختلفی توش هست. و یه چیزی که مثلا میتونم مثلش بگم اینطوری هم کاش یه سری جا مثلا اون آرت استایل بلام و بایومگا و اینجور چیزا رو داشت، ولی در اینی که اون خیلی یونیکه و مثلش نیست. و تاور دانجن هم الان خیلی خوب در اومده و امیدوارم که اونقدر به اندازه کافی مینستریم تر بشه که هم اثرهای دیگه نیهی بیشتر جلو چشم بیاد، هم یک سری انیمه ادپتیشن خوب بگیریم. امیدوارانه. اونقدر چیز خاصی ندارم راجعش صحبت کنم، صرفا میتونم بگم هر چپتر حال میده. شکل دیگه ای اگه بتونم معرفیش کنم تو یک ویدیو دیگه کارشو انجام میدم. اینجا صرفا میتونم اشاره کنم که تو زمستون جزو چیزایی بود که بسیار دوست داشتم. یک چیز دیگه هم که جای اشاره داره، مونونوکه د فانتوم این د رین، نسخه اول یک تریلوژی که با یک کم استثناء دوستش دارم. نسخه دومش اگه اشتباه نکنم 14 مارچ تازه تو ژاپن پریمیر میشه و با اینکه الان 10 روز گذشته ولی من هنوز جایی پیدا نکردم ببینم. من همین پارسال اگه اشتباه نکنم مونوکه 2007 رو دیدم، اثری به شدت خاص و یک جم مخفی در این کبیر که باورم نمیشه هنوز راجعش صحبت نکردم اونجور و اونطور که باید. ولی خب به خاطر اینکه نمیدونم از کجا شروع کنم، مونونوکه مثل یک انفجار از رنگ هاست، لابلای این رنگ و نمادها و این فرهنگ که خیلی عمیق هم باید سراغش بری. صرفا در حد یه انیمه نیستش که تبلیغ فرهنگ ژاپن، بعد مثلا تنها کاری که تبلیغ کرده کیمونوه. مثلا یک سری داستان کوتاه و جذاب برای روایت داره. من اینطوری بودم که اوکی این چقدر خوبه ولی چرا مثلش دیگه نیست. حالا فرض کنید ذوق من رو که اثر تموم شد، سرچام رو کردم، لذتم رو بردم، دوباره نشستم پاش، چند ماه نگذشت که معرفی شد مونونوکه جدید داره میاد و همه جا من اینطور بودم آقا 2007 ندیدید بشینید ببینید، اونو نمیبینید منتظر این باشید. و حالا که دیدم نسبت بهش گیجم یکم، نه نسبت به پلاتش و اینکه چه اتفاقی داره میفته، کلا میکسم یه ذره، حتی میکسم نیستم، میگم گیجم. شاید از اون تریلوژی هاست که باید بهش فرصت بدی کامل بشه و این حرفا که بعد خوب بشه. ولی جدای از این که من تا بعد دیدنش، اونم با کلی تأخیر، نمیدونستم با تریلوژی طرفم، در هر صورت میتونم این اثر رو به عنوان یه محصول مجزا در نظر بگیرم و نمیدونم چی بگم. مثلا گیجم ولی لذت بردم از چیزی که دیدم. از موزیک لذت بردم، از مدیسین سلر لذت بردم، از انفجار رنگ ها لذت بردم، ولی اون داستانه یه ذره به نظرم پس صرفا در بدترین حالت، نه اینکه حقیقت اینه ولی در بدترین حالت میگم سراغش برید. حداقل با چیزی یونیک طرف خواهید بود که از منظر زیبایی اون لذت کافی رو بهتون میده. شاید از منظر روایتی یا یک سری چیزا یا جوری که چیزها به هم متصل میشن نه، کاش همش از این کلمه استفاده نکنم، ولی امیدوارانه در ویدیوی مجزا با جزئیات بیشتری راجع به اثر صحبت میکنم.
اما الان نیازه برم سراغ آنربل منشن ها، اثرهایی که شاید نیاز به نظر یک نفر دیگه نباشه یا هر نظر دیگه‌ای و خودم هم اینطور باشم که بین چیزایی که تا الان گفتم بهترن ابجکتیولی، ولی خب مهم اینه که من کمتر دوست دارم به هر دلیلی یا بیشتر حس ارتباط و نزدیکی میکنم با چیزایی که تو الان گفتم، هرچند که میدونم در گذر زمان باز تغییر میکنه. ولی خب مهم اینه اگه یک بار دیگه توجه کنید به اثرهایی که تجربه کردم توی این فصل، متوجه میشید که اثرهای خیلی خوبی توی این آنربل منشن ها هم نخواهند بود، که حرف الانم به این منظوره هنوز دوست داشتم راجع به این آثار صحبت کنم که اومده توی آنربل منشن ها، مگر نه میدونید اون یکی چیزها رو هم یه دفعه میتونستم همه رو بیارم تو آنربل منشن ها، چون حتما اثر بدی نیستن، حتما اینطور نیستش که لذت نبردم و امیدوارم چند بار تکرار نکرده باشم خودمو. ولی آره برای صرف این که جا نیفتن تو ویدیو نیاوردم این آنربل منشن ها رو و اینجور چیزا اونقدر برام مطرح نیست. حالا امیدوارم به اشتباه چیزی از دستم در نره. یکی از چیزایی که بهش کوتاه اشاره میکنم الین آیزولیشنه، چون خیلی دیگه راجع بهش صحبت کردم. بهترین تام و جری خلاصه میشه کرد به همین، چون کلش هم همینه. ولی خب انقدر تام و جری خوبه که ما به همین بسنده میکنیم. اوکیه. گوست رانر جزو 20 تا ویدئوی اولی که اصلا تو چنلم گذاشته بودم و فکر کنم دمو اومد امتحان کردم، از همون موقع هم دارم. بعد 5 سال بالاخره رفتم سراغش و بازی واقعا عالیه. یک سری گیر ریز هست بهش بگیرم، شاید یک سری گیر دروش مثلا سر یکی از باس فایت هاش، ولی این بازی های میکرو اسپید رانینگ اصلا بزرگترین مشکل این بود که حس میکنم نیون وایت زیادی تو پرم کرده بود. I got spoiled. و یا شاید زمان مناسبی سراغ گوست رانر نرفتم، ولی 99% موقع این اتفاق برای من نمیفته. اینطور فکر نمی کنم، چون هیچ اثری فورس نمی کنم یا صرفا برای تموم کردنش سراغش نمیرم و تا اونجایی که میشه سعی میکنم حس اون چیزا رو بگیرم به خودم و اینطوری نباشه که الان من تو فاز سایفای ام دیگه فانتزی نرم، اتفاقا یهو برعکس فانتزی برم حال میده. یه چیز خیلی خوبیه که میدونی اون کانترست رو داره و من خیلی حال میکنم از این قضیه. اما به جز چند مرحله دلم نخواست خیلی تلاش کنم برای پرفکت کردنشون و چندین بار تکرار کردن بازی، چیزی که اتفاقا کل بازی باید به نظرم حول محور همین باشه دیگه. یعنی یک بار تموم میکنی بازی میکرو اسپید رانینگ رو، حالا مثلا اگه اون یک بار رو اگه میخوای از همون اول کلش رو تمام کنی که به نظرم بهترین راهه برای اینکه برن اوت نشید، بعد میشینی لول ها رو یکی یکی دوباره میری اسپید ران توری و هی سعی میکنی بهتر و بهتر باشی تا هر جایی که حال میده یا هر جایی که میتونی. و آره به جز چند مرحله دلم نخواست خیلی تلاش کنم برای پرفکت کردنشون. نمیدونم فعلا دیگه نتونستم اون زوره رو بزنم، نخواستم هم زور کنم و شاید هم در نهایت نظرم عوض شه و جای همه این چیزایی که میگم کلا عوض شه. ولی فعلا در پایان این فصل بین چیزایی که مثلا انتخاب کردم بهشون اشاره کنم، گوست رانر جای اشاره داره. حالا دا خیلی خوبه ها، نمیگم بده، صرفا نمیدونم چرا مثلا اینقدر از نیون وایت لذت بردم، حس کنم گوست رانر رو خیلی تا تحت مغزم برده بودم بالا، خودم باعث شدم حال نده. همینم حالا راجبش میشه صحبت کرد. یک چیز دیگه که جای اشاره داره وایت ناکله، یک دمو که عملا گیم کامله دیگه و میمون سیمولیشنی که من جدی نمیدونم چطور میتونه اونقدر منو فیزیکی تحت تاثیر قرار بده و با خودش درگیر کنه. یعنی هر بار توجه میکنم جلو خودمو بگیرم، بازم یک جا اینم دارم خودم بالا میکشم به جای اینکه صرفا کلیک کنم. یعنی چرا داداش خودتو داری میکشی بالا، کلیک کن. و چیز بیشتری نداره. کلایم اپ، اگه به بازی کلایم اپ یا پارکور حتی علاقه دارید پیشنهاد میکنم. شاید به قول بعضی اون اتمسفرش و وایبش آنستلینگ باشه، ولی به نظر من جذاب. نهایتش اینه یه موزیک بندری بذارید باش برید بالا دیگه. اتفاقی که بچه‌ها میگفتش که موزیک هایپ همینطوری گذاشتم رکورد زدم، 2 برابر متراژی که همیشه رفتم بالا. کلا با اینکه اونقدر چیزی نداره ولی اتمسفر میگیرتتون. و آخرین چیزی که میخوام بهش اشاره کنم نوسفراتو و دویچ با هم. حالا چرا با هم؟ من اول که داشتم لیستو در میوردم فکر نمی‌کردم حقیقتا بیشتر از 5 تا اثر جمع بشه برای این فصل. اینطوری بودم که برای اینکه مثلا 2 تا جا نگیره کلا اشاره میکنم به رابرت ایگرز و این اثر رو کنار هم قرار میدم. چون یه درگیری که من دارم، مثلا بعضی موقع میخوام تاپ 5 مانگا درست کنم، بعد مثال دارم میزنم،
اینطوری هم که خب چیکار کنم الان بیام بگم برزک وگامان تورفین خب سه تا چه اسم کرکتر گفتم، حالا سه تا رو پر کرد که نمیشه که. یا مثلا من این فصل 12 تا فیلم آکیرا کوروساوا دیدم بر فرض و 7 تاشو دوست داشتم. خب الان تاپ 5 باشه که همش میشه کوروساوا، 10 تا هم باشه باز 7 تاش پر میشه. سر همین اینطوری بودم که اوکی کلا رابرت ایگرز و برای جفتش هم ویدیو دادم که احتمالاً تامینشون رو صفحه ببینید. در نتیجه میتونم بگم جفتشون رو دوست داشتم. صرفاً در راستای اون محدود کردن افتادن اینور قضیه و بعد که دیدم در هر صورت 5 تا هم نشد جابجا نکردم. حقیقتا حس کردم مثلا اونقدر که لایت هاوس رو برای مثال دوست داشتم یا به این همین اثرهایی که گذاشتم این فصل دوست دارم، حس میکنم این بین اونا یه ذره الکیه، یه ذره میدونین اون حس اطمینان صدر رو بهم نمیده که من اینا رو هم خیلی دوست داشتم میذارم کنار اونا تو این فصل. میچی میگم بر همین اومده توی آنربل منشن، هرچند شاید الان در لحظه دارم اشتباه میکنم و نه همونقدر دوست داشتم و کنار همونا میذارم. ولی آره فقط تو اون لولی که مد نظرم فعلا حس میکنم اون مدلی لذت نبردم یا اونقدر دوست نداشتم که الان کنار اون یکی اثر باشه. هرچند وقتی مونونوکه رو گذاشتم اونجا دیگه دارم دابل استاندارد دیگه چیکارش کنم، انیمه و ویو ولی خب جفتشون عزیزن و جفتشون رو پیشنهاد میکنم و حتی این اثرها هم جزو اون استانداردی که جلوتر گفتم قرار میگیرن که آقا شما اینو ببین، اگه خوشت نیومد جدای از بحث سلیقه میشینیم باز میتونیم راجبش صحبت کنیم. ولی همین بود عزیزان، دیگه صحبت بیشتر و خاصی ندارم. این بود از زمستون 2024. تلاش کردم یک مقدار کمتر ایدیشی صحبت کنم، سریع صحبت نکنم. برای جفتش هم ویدیو دادم که احتمالاً تامینش رو صفحه بدید. در نتیجه میتونم بگم جفتش هم دوست داشتم فلان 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 فلان. سونیک gotta go fast. سعی کردم یه ذره شمردتر صحبت کنم که یه ذره حس بدی میداد به خاطر اینکه حس می‌کردم من اینطوری صحبت نمی‌کنم، کلا تندتر صحبت می‌کنم. جدیداً هم یه ذره ایدیشی تر شدم، تندتر حتی دارم صحبت می‌کنم. هرچند که به نظر خودم اونقدر تند صحبت نمی‌کنم، ولی خب ویرگول یخته، اصلا ویرگول برای من معنی خمزدو معنی نداره. مکس و این جور چیزا. حالا الان هم عمدن یه ذره دارم تندتر صحبت میکنم ولی خب میخوام یک تصویری بهتون بدم که مال آره اونجایی که واسه من خیلی مهمه حرفی که میزنم الکی نباشه، چرت و پرت نباشه، حس الکی پشت حرفام نذارم و حتی یک سری جاها خوندن متن خیلی واسم یه سری جاها سخت میشه. مثلا همین برای جفتش هم ویدیو دادم، الان جمله خاصی نیست ولی اون ممکنه اصلا قفلی میزنم متن رو نگاه میکنم پلک نمیزنم، من نمیدونم به چی فکر میکنم، 20 بار میخونم برای جفتشم. مثلا همون یه تیکه‌ای که میگفتم من تکرار بدم میاد 6 بار تکرار کردم رفت تو مخم. اینجوری بودم که یه سری جاها اون نمیدونم فشار پشت این متن خیلی زیاده، ولی همیشه حداقل از این کم میشه که میدونم در نهایت چیزی رو اشتباه کردن و اینا برای من هیچ اشکالی نداره، کاملا اوکی. بحث پرفکشنیسم نیست، پرفکشنیسم رو خیلی وقتی گذاشتم کنار، کاملا اوکی. ولی یه چیزی یه سری جاها سنگینی میکنه و حالا بحث اینجور چیزا رو موقع نمیخوام باز کنم. امیدوارم که من حتی اوکی ام میام استرابه اون فشاره حتی حس بشه، حتی به قیمت اینکه متن رو خراب کرده، یا اون حسی که مثلا شاید اون یکی حسی که بهتره برای خود اون محتوا تو اونو نذاشتی یه حس دیگه توش گذاشتی. ولی حالا نمیخوام به این فکر کنم که اصلا چه حسی قراره بذارم تو متن، باید این کارو بکنم اینجور چیزا اصلا اذیت میکنه. صرفا امیدوارم که این ویدیو لذت برده باشید و بدونید که درگیری دارم با این که مثلا چی انتخاب کنم چی انتخاب نکنم، ولی اینطوری نیستش که الکی چیزی رو بالا پایین کنم، الکی چیزی رو بگم. هر چی گفتم دوست دارم، واقعا لذت میبرم. الان میگم من واقعا خوشحالم الان تونستم توی این ویدیو راجع به ویچت صحبت کنم، تو چنلم راجع به ویچت چند تا وایس بگیرم. برای من that's enough. نیاز نیست به نظر بیاد چقدر پشنتم نسبت بهش یا نه. مهم اینه میدونم اون لحظه‌ای که اثر رو تجربه کردم چه شکل تجربه‌ای باهاش داشتم، چقدر برام خاص بوده. اگر بتونم اون حس رو به بهترین نحو کپچر کنم که چه بهتر، اگه نتونم هم حالا دیگه اشکال نداره، اوکیش میکنیم. به مرور استاد منیپیولیت کردن میخوام بشم. میخوام یک اثر رو حسش رو جوری فکر کنم که مثلا برو بریم یک شوری ویدیو آیدیو خوبیه
یه اثری که اصلا نرفتم و ازش تعریف کنم ببینیم چجوری تعریف میکنم. Let's go. ویدیو بعدی هم در اومد. همین، چیز دیگه نمیمونه. شما تو فصل زمستون چه چیزایی رو تجربه کردید و خیلی دوست داشتید که شخصی تره براتون یا هر چی، ولی ممکنه مثلا اونقدر مینستریم نباشی یا دوست دارید به من هم پیشنهاد بدید، تو کامنت ها به هم بگید. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.